بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد كما صليت على ابراهیم و علی آل ابراهیم انك حمید مجید و بارک علی محمد و علی آل محمد كما بارکت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم انك حمید مجید. سلام عرض میکنم خدمت همه شما دوستداران کلام الله مجید. الله رو شاکریم از اینکه بار دیگر این فرصت در اختیار ما و شما قرار گرفت تا در جمعی قرآنی دیگر در کنار هم گرد بیایم تا اینکه بتونیم آیات کلام الله مجید رو بهتر تلاوت بکنیم، با هم تکراری داشته باشیم، مروری داشته باشیم، تمرینی داشته باشیم درباره قرآن کریم، درباره روحانی قرآن کریم تا بهتر و روانتر بتونیم آیات کلام الله مجید رو با هم تلاوت بکنیم. اگر ما رو در برنامه‌های گذشته یاری کرده باشید و همراه بوده باشید، ما در معرفی الفبای اولیه روحانی شروع کردیم به معرفی حرکت‌ها و علائم متفاوتی که بین خط فارسی و خط عربی هست و در ابتدای بحث گفتیم که خط عربی همون دقیقاً مشابه خط فارسی است، یا به تعبیر دقیق‌تر خط فارسی همون الفبای عربی رو داره، بلکه 4 تا حرف هم بیشتر داره، پ، چ، ژ و گاف که اینها در خط عربی نیستن. و تفاوت دیگری که رسم الخط عربی با فارسی داره اینه که ما در خط عربی نشانه ها و علائمی داریم که اینها رو ما در خط فارسی نمیبینیم و چه بسا که همینها سبب شده که ما در خواندن خط عربی دچار مشکل باشیم. شروع کردیم به معرفی این علائم و این حرکت ها و از صداهای کوتاه شروع کردیم، حرکات کوتاه، فتحه، کسره و ضمه رو معرفی کردیم در ابتدا و مرور گذرا با سرعت از این موارد خواهیم داشت. احیانا عزیزانی که با ما نبودن فقط جهت اطلاع و یادآوری برای عزیزانی که بودن، چون اینها الفبای اولیه است و بسیار مهمه. حرکتی رو که با هم روی صفحه می‌بینیم، حرکت احمد جان اگر تصویر نشون بدید، حرکت فتحه است. این حرکت فتحه یا زبر بهش میگن. حرکت فتحه اون چیزی که الان من روی تصویر دارم، احمد جان این تصویر رو دارید شما، ظاهرا تصویری که روی مانیتور است متفاوته با تصویری که من روی لپتاپم دارم. تصویر رو احمد جان نمیدونم تصویر فتحه رو داری یا نیاز هست که ما ارتباطمون رو تاکید بکنیم. حرکت فتحه رو ما با حرکت فتحه یا زبر، این حرکت به صورت یک خط کشیده بر بالای حرف قرار می گرفت و در هنگام تلفظ صدای ا خارج میشه، صدای ا، و در هر حرفی که قرار بگیره این حرکت رو دوباره با هم میبینیم. این حرکت فتحه یا زبر هست. این حرکت هر جا که قرار میگیره بر روی هر حرفی که قرار بگیره در هنگام تلاوت اون حرف، در هنگام خواندن اون حرف، تلفظ اون حرف، یک صدای ا خارج میشه در کنار خود اصل حرف. مثلا در این الفبای حروف این الفبای عربی هست، به همراه حرکت فتحه اگر بخوایم بخونیمش ا، ب، ت، ث، ج، ح، خ تا آخر. فقط نکته‌ای که بسیار مهم است و باید عزیزان دقت بکنن اینه که زیاد کش نیاد، آ نشه، ا، ب، ت، ث، ج، ح، خ. این فقط یک حرکت‌های کوتاه هست، حرکت‌های کوتاهی که به همراه فتحه میاد. این از حرکت فتحه بود. ما علاوه بر این باز حرکت دیگری رو معرفی کردیم، حرکت کسره رو معرفی کردیم برای شما عزیزان که حرکت کسره تفاوتش با حرکت فتحه این است که حرکت کسره در زیر حرف قرار میگیره و هر وقت که این حرکت بر زیر یک حرفی قرار گرفت، در هنگام تلاوت، در هنگام تلفظ اون حرف، حرکتی که فعلا روی صفحه میبینید، حرکت کسره یا زیر، اگر این خط سرخ رو ما یک حرف فرض بکنیم، کسره در زیرش قرار میگیره و با همراه حروف الفبای عربی به این شکل ظاهر میشه، همیشه در زیر حرف قرار میگیره و در هنگام تلفظ هم یک صدای ا اضافه میشه، کسره به معنای شکستن و صدای ا فقط بهش اضافه میشه. ا، ب، ت، ث،
ج، ح، خ. یک نکته که باید مد نظر عزیزان باشه در هنگام تلفظ حرکت کسری و بسیار مهم هست، باید دقت بکنید که زیاد کشیده نشه، ای نشه، ای نشه. اگر صدا زیاد کشیده بشه تبدیل میشه به ای و این حرکت دیگری اصلا کلا ایجاد میشه که ما در حرکت‌های کشیده و صدادار به اصطلاح اونجا مطرح میکنیم. پس حرکت کسره رو فقط یک ا، ب، ت، س، ای نشه، بی، تی، سی نه، ا، ب، ت، س. و حرکت ای، بی، تی، سی هم ما داریم که اونو باز جزء درس امروز ما هست، صداهای کشیده. و حرکت دیگری رو که ما برای شما عزیزان معرفی کردیم حرکت ضمه بود. حرکت ضمه به معنای ضم در عربی با ضاد به معنای جمع شدن هست و جایی که در هنگام تلفظ این حرکت لبها جمع میشن و به تعبیر فارسی میگیم قنچه میشن، این حرکت رو ضمه یا پیش هم بهش میگن به خاطر پیش آمدن لبها و تصویرش رو با هم میبینیم. این حرکت به شکل یک واو، اگر تصویر داشته باشیم دوستان، این حرکت به شکل یک واو هست، به شکل یک واو کوچک هست و بر روی حرف قرار میگیره، به شکل یک واو کوچک که بر روی حرف قرار میگیره و نمونه هاش در نوشتار وقتی که بالای حروف قرار بگیره به این شکل میاد. و این نکته رو باید مد نظر داشته باشیم در هنگام تلفظ حرکت ضمه که زیاد کشش ندیم که او نشه. او مثلا نمونه ها رو با هم بخونیم: او، بو، تو، سو، جو، حو، خو. خو نشه، حو نشه، جو نشه. دو و نه دو، بعضی میگن دو، مثلا دو، دو، رو، زو، سو، شو. شو نباید بشه، مثلا سو نباید بشه، نباید بکشیمش. سو، لو، تو، بو، او، غو، فو، قو، کو. این نکشیم، نشه کو، کو، لو. همه این حرفا، نه فقط کاف و یا فقط لام، همه فقط یک حرکت کوتاه است. لو، مو، نو، وو. وو نمیشه، وو، هو، یو. این حرکت ضمه بود که ما این حرکت ضمه رو هم به همراه شما در برنامه‌های گذشته توضیح دادیم. حرکت دیگری رو که ما حالا علامت دیگری به تعبیر دقیق‌تر که به همراه شما عزیزان داشتیم در برنامه‌های گذشته، علامت بعد از حرکت فتحه و حرکت کسره و حرکت ضمه که اینا حرکت‌هایی هستند که صدادار هستند، فتحه، کسره، ضمه یا ا، او و یا به اصطلاح به تعبیر فارسیش زر، زیر یا پیش یا زبر. زیر زرم میگن، زبرم میگن. زیر برای کسره اطلاق میشه و پیش برای ضمه. علامت دیگری که در بحث روخانی بسیار مهم هست و باید دقت بشه علامت ساکن هست. ساکن همونجوری که از اسمش مشخص هست، ساکن یعنی عدم تحرک، یعنی حرکت نیست. این علامت نشانگر عدم حرکته، نشان بی حرکتیه. این حرکتی از خودش نداره. اون حرفی از حروف الفبا که این علامت روی اون قرار بگیره به این معناست که اون حرف به تنهایی خونده نمیشه، چون ساکنه، حرکت نداره. مثل یک ماشینی که یک جای ساکنه نیاز به یک نیروی محرکه داره تا این حرکت بکنه به سمت جلو و این نیرو از حرف ما قبلش گرفته میشه. نشانه این علامت این شکلی هست که با هم ببینیم. این علامت سکون هست. علامت سکون رو میتونید عزیزان به دو شکل مشاهده بکنید. یکی از این دو شکل رو در قالب نسخه هست، بیشتر سمت راست به شکل یک دال کوچک و بالای حرف، اگه این خط سرخ پایین رو ما یک حرف فرض بکنیم بالای حرف قرار میگیره و به شکل یک دال کوچک هست که این علامت ساکن است. بعضی وقتا هم به این شکل در بعضی نوشته ها به شکل یک پنج عربی یا یک دایره تو خالی به اصطلاح نوشته میشه. این علامت ساکن هست و همونجوری که گفتیم همیشه در هنگام تلفظ این علامت ما نیاز داریم به کمک ما قبل، چون خودش اون حرفی که این علامت روش قرار میگیره حرف ساکن هست ولی سکون داره، حرکت نداره، نمیشه به تنهایی تلفظش کرد. ما از ما قبلش کمک میگیریم. اگر فرض بکنیم مثلا حرف ما قبل الفی باشه که فتحه داره، به عنوان مثال میتونه هر حرفی دیگری باشه، ب باشه، ت باشه و هر حرکتی فتحه، کسره و یا
ضمه رو داشته باشه. اگر به عنوان مثال گفتیم که در مثال‌های گذشته اگر به عنوان مثال ما در ما قبلش حرکت فتحه رو داشته باشیم و همزه رو این گونه تلفظ میشه. مثال‌ها رو با هم ببینیم در حروف الفبا: ا، اب، ات، اث، اج. باید دقت بکنیم که حرکت نکنه به جز 5 حرف که یک مقداری حرکت بسیار لطیفی در قاف، تا، با، جیم و دال داره که بهش میگیم اگر سر هم بنویسیم قطب جد میشه قاف، تا، با، جیم، دال که سر هم نوشته بشه میشه کلمه قطب جد. این 5 حرف یک قلقله لطیفی داره، یک لرزش کوتاهی در هنگام مثلا اج نمیگیم اج یک لرزش کوتاه داره، اینجوری نمیشه. بقیه این 5 حرف همشون در جا صدا قطع میشه، در جا صدا قطع میشه. به عنوان مثال اته نشه یا اسه نشه مثلا. اینها نمونه هایی هست که ما قبلا بیشتر صحبت کردیم، دربارش زیاد روی این بحث باری صحبت نمی کنیم و بحث قطب جد رو در تجوید ان شاء الله بهش بیشتر به تفصیل خواهیم پرداخت. این نمونه ای از تنوین رو ما داشتیم. حالا نمونه هایی از ساکن رو به همراه شما عزیزان به خاطر اینکه بیشتر جا بیفته، مثلا تمرینی که هم توش ساکن باشه و هم در اون فتحه و کسره و ضمه، نمونه هایی از تمرین هایی که ما قبلا به همراه شما داشتیم رو با هم ببینیم. به عنوان مثال آنچه روی صفحه الان خواهید دید کلمه وجهک، این تصویر با هم داشته باشیم دوستان. وجهک این کلمه الان ما واو فتحه است، فتحه داره و جیم اینجا جیم ساکن هست و گفتیم همیشه ساکن رو هر وقت یه قاعده کلی هست، هر وقت خواستید ساکن رو تلفظ بکنید ساکن رو باید با کمک حرف ما قبلش تلفظ بکنید. این حرکت ما قبل چه فتحه چه کسره چه ضمه میچسبه به ساکن. وجهک. اینجا سین همین اتفاق براش میفته، میچسبه، نون به سین میچسبه و با کمک نون ما قبل به حرکت ما قبل خونده میشه. نستبقو بی نکشه، این نباید زیاد بکشیم کسره. نستبقو اینجا یا میچسبه به ه یا به تعبیر دقیق تر ه میچسبه به یا، چون یا ساکنه و نیاز به کمک ما قبل داره. هی یه رو باز تکون ندیم دیگه، حرکت نباید پیدا بکنه، هیه نشه، هیه یا هیه. هیت لک. اینجا صاد باز به کمک ما قبل باید خونده بشه چون علامت ساکن داره روش. بقیه که هر کدوم یک حرف از خودشون یک حرکتی دارن، فقط صاد حرکت نداره که از ما قبلش کمک میگیریم. لی نشه، لنصرفه. یا در کلمه آخر ت اینجا نیاز به قاف داره و میچسبه قاف به ت چون ت ساکن است و از خودش حرکت نداره، بقیه که حرکت خودشون رو دارن. فصدقت اینجا قاف میچسبه به ت، فصدقت. اینها نمونه هایی بود که ما چون قبلا درباره اینها بیشتر صحبت کردیم به همین چند تا اکتفا میکنیم و تا اینجا حرکت فتحه رو داریم، حرکت کسره رو داریم، حرکت ضمه رو داریم و علامت ساکن رو داریم که حرکتی نیست از خودش، یا بهتر بگیم سکون رو داریم که همیشه به کمک ما قبلش تلفظ میشه. باز مورد دیگری رو که به همراه شما عزیزان در برنامه‌های گذشته تکرار کردیم، به تفصیل دربارش صحبت کردیم، موضوع علامت تشدید بود. علامت تشدید یعنی شدت پیدا کردن. در فارسی هم ما استعمال میکنیم این کلمه رو، میگیم که مثلا تشدید شد بیماری فلانی، یعنی شدت پیدا کرد، یعنی بیشتر شد. و از اونجایی که بعضی وقتها 2 تا حرف مثل هم از یک جنس، مثلا 2 تا نون یا 2 تا ب یا 2 تا دال یا 2 تا هر کدوم از حروف الفبا که باشه پشت سر هم قرار بگیرن به شکلی که اولی ساکن باشه و دومی حرکت داشته باشه، اینجا به خاطر تخفیف در نوشته، به خاطر اینکه ما یک حرف رو مثلا 2 تا نون رو تکرار نکنیم پشت سر هم، یا 2 تا ب رو با هم پشت سر هم ننویسیم، یا 2 تا دال رو یا 2 تا صاد رو یا 2 تا سین رو پشت سر هم ننویسیم، میایم و از این علامت تشدید استفاده میکنیم به این شکل که ما یکی از این حرف ها رو حذف میکنیم و یکیشون رو فقط مینویسیم، یک تشدید، علامت تشدید رو اونجا میگذاریم به نمایندگی از اون حرفی که حذف شده. این شکل تشدید هست
این شکل تشدید هست. یعنی ببینید این سه تا دندانه‌ای که به سمت بالا قرار گرفته، این به این علامت میگن تشدید یا شده. این علامت رو بهش میگن تشدید یا شده. و غیر از این، حالا این علامت تشدید یک شکل‌های مختلفی داره که نوشته میشه. به این شکل‌هایی که می‌بینید، این شکل‌ها به این سه شکل غالباً شما در نسخه‌های قرآنی، هر نسخه‌ای که باشه، این سه شکل رو شما می‌بینید. یا این رو به همراه یک فتحه می‌بینید، یا به همراه یک کسره می‌بینید تشدید رو، یا به همراه یک ضمه می‌بینید. و این خط سرخ پایین هم که همیشه یک حرف تشدید همیشه بالای یک حرف قرار می‌گیره و یا بالای تشدید یک فتحه هست، یا زیر تشدید یک کسره هست، یا بالای تشدید یک ضمه هست. یکی از این سه تا حالت هست، همیشه در نوشتن یکی از این سه تا حالت رو داره. و حالا اینها بیشتر برای اینکه مثال بازتر بشه که چطور هست، چرا مثلا بعضی وقتا بالاش قرار میگیره فتحه و این فتحه بالا به چه معناست، یا کسره که در زیر تشدید قرار میگیره به چه معناست، ما مثال هایی رو زدیم. برای تکرار باز هم خالی از افاده نخواهد بود اگر تکرار رو با هم دوباره داشته باشیم. در این موضوع گفتیم که اگر تشدید به همراه فتحه بود، این شکلی که الان میبینید تشدید به همراه فتحه بود، مثلا سمت راست تصویر ما یک تشدید داریم که به همراه فتحه است و در این صفحات سمت چپ در این کادر سبز رنگ شما کلماتی رو میبینید که اینها تشدید دارن. نون اینجا، سین اینجا، ف اینجا و میم اینجا، باز اینها روشون تشدید قرار گرفته شده به همراه فتحه. و ما گفتیم که تشدید در اصل نمایندگی میکرد از دو حرف مشترک. چطور؟ مثلا همین مثال اول ان، این سمت چپ یک نونه که بالاش تشدید قرار گرفته. این در اصل این بوده، در اصل این سمت راست بوده، یعنی این حرکت در اصل به این شکل بوده. در اصل دو تا نون پشت سر هم بوده که یک نون اول حرکت نداشته یا ساکن بوده به تعبیری دقیق تر، و نون دوم حرکت داشته. نون دوم از خودش یک شخصیت مستقله، اما نون اول از اونجایی که حرکت نداره نیاز به یک محرک داره، نیاز به حرکت ما قبلش داره. اینجوری تلفظ میشه. الان بخوایم تلفظ بکنیم خیلی ساده است، یعنی طبق اون قواعدی که در ساکن گفتیم، نون ساکن به همراه ما قبل تلفظ میشه ان. نون حرکت نمیکنه اصلا، همین که به مخرج نون رسیدیم همونجا وای میستیم. ان نه، این نون فتحه داره، ان نه، این تلفظ درستشه و همینجوری هم تلفظ میشه. فقط در نوشتن یک کمی کار شاید برای ما ظاهرا سخت شده، چون در نوشتن به خاطر اینکه به جای اینکه دو تا نون پشت سر هم نوشته بشه یکیشون حذف میکنن، این نون اولی که ساکن داره اینجا، اون حرکت حرف اول ساکن حذف میشه این فتحه‌ای که این بالاست مال همین فتحه نون دومه. فقط یک کاری که اینجا شده اضافه شده، این تشدید اومده اینجا زیر اون فتحه قرار گرفته تا نمایندگی بکنه از اون نونی که حذف شده، تا مشخص بشه که اینجا در اصل دو تا حرف بوده. چون اگر این تشدید رو الان اینجا نگذاریم این بالا، دیگه مشخص نمیشه، میشه نه، این نه خونده میشه دیگه. اگه این تشدید نبود نه خونده میشد، نه. اما این تشدید که است، یعنی باید بیننده مثلا ای خواننده شما حواست باشه که اینجا در اصل دو تا نون بوده که اولی ساکن بوده. و پس در هنگام تلفظ خلاصه بحث اینه که ما هر وقت تشدید رو بخوایم بخونیم دو مرتبه میخونیمش. هر حرفی که رویش علامت تشدید داشت دو مرتبه خونده میشه، یک بار به کمک حرف ما قبلش هر چی که باشه، و یک بار به تنهایی. بار اول که به کمک حرکت ما قبل خونده میشه به همراه، در اینجا مثلا به همراه کسره ما قبلش، و اینجا به همراه فتحه ما قبلش مس، اینجا مثلا به همراه کاف کف، اینجا به همراه سه نقطه ثم. یک بار به همراه ما قبل خونده میشه ساکن، و یک بار هم به همراه اون حرکتی که بالای تشدید یا زیر تشدید هست. ان نه، مس س، کف ف، ثم ما. این قاعده کلی تشدید است. این رو برای تشدید قاعده بسیار ساده اگر بخوایم ذکر بکنیم که عزیزان یادشون باشه، ساکن همیشه به همراه ما قبل خونده میشه چون حرکت نداره، نیاز به حرکت داره، از پشت سر حرکتش میده.
تشدید هم همون ساکنه، فقط فرقش با ساکن عادی اینه که ساکن عادی دو تا حرف مثلا اولی ساکن بعدی حرکت داره بعدیش، حالا شاید بعدی از جنسش نباشه. تشدید همون ساکنیه که حرف ما بعد ساکن از جنس خود ساکنه، حرف از جنس خود ساکن. مثل مثالی که زدیم گفتیم نون، این دو تا نون پشت سر هم یا دو تا ب پشت سر هم، و فقط باید حواستون باشه که هر کلمه هر حرفی که روش یک تشدید بود این به معنای اینه که این دو تاست در اصل، یک بار ما با قبلش خونده میشه، یک بار هم خودش تنها به همراه اون حرکتی که داره. اگر تشدید به همراه کسره بیاد، این مثال ها رو ما در برنامه گذاشتم خدمت شما عزیزان گفتیم، با هم دوباره میبینیم. اگر به این شکل اومد تشدید، فراموش نکنید که تشدید به همراه کسره، این کسره تشدید زیر حرف قرار نمیگیره. این خط سرخ اگر یک حرف باشه، این کسره دیگه نمیاد زیر حرف، چون در حالت طبیعی کسره در زیر حرف میومد. در حالت طبیعی ما کسره رو زیر حرف داریم، اما کسره ای که به همراه تشدید است در زیر تشدید میاد بالای حرف، اما کسره است، نباید این فتحه تلفظ بشه چون بالای حرف است. وقتی زیر تشدید شد باز همون انگار زیر حرف است. در اصل مثال هایی که ما میبینیم اینجا سمت چپ در این ردیف سم ستون های سبز رنگ ما کلا تشدیدی رو داریم که کسره داره، بعد از تلفظ به این، بعد از کتابت به این شکل میشه، به این شکل نوشته میشه در مصاحف، در نسخه های قرآنی، اما در اصلشون این گونه بوده. مثلا این کلمه رب به، اینجا دو تا ساکن، یک حرکت ساکن داریم که ما بعدش از جنس خودش، بی که ساکنه اما حرف ما بعدش هم باز یک به هست که حرکت داره. در همچین حالتی تشدید به وجود میاد. اینجا هم همینطور، ما یک لام ساکن داریم که ما بعدش یک لام متحرکه، دو تا لامن، اولی ساکن بعدی متحرک. اینجا ما یک ر ساکن داریم در کلمه سوم که ر ساکن هست، تلفظش خیلی ساده است، شر. اینجا همینطور کل، رب، یا پایین حتی فصل. اما فقط فرقش گفتیم که یک همجنس دوباره بعدش اضافه میشه که حرکت داره و بخاطر همین ما یکی از اینا رو حذف میکنیم، به نمایندگی از اون تشدید رو مینویسیم. بریم به حرف اول، رب به. تصویر با هم ببینیم دوباره. رب به، این کلمه رب به در اصل اینجوری بوده، به اول حذف شده و به جای به ساکن دوم، به جای این به که حذف شده یک تشدید اضافه شده، ساکن زیر تشدید رفته، برای زیبایی نوشته رفته اون بالا نوشته میشه، که چون اگر ما ساکن این زیر به ساکن رو می نوشتیم یک تشدید هم بالا، انگار که کمی این فاصله بین دو تا زیاد بود، سخت‌تر میکرد کار. به خاطر زیبایی نوشته این تشدید رو کسره رو زیر تشدید می نویسن به جای اینکه زیر به بنویسن، چون اینجا ما کسره رو زیر به داریم، کسره اینجا زیر به هست اما اینجا میره بالای به، ولی زیر تشدید باز هم همون معنای کسره میده. اینجا میشه رب به، یک بار به همراه ما قبل، یک بار تنها، رب به. کل ل، یک بار به همراه ما قبل، وقتی که خودش تنها خونده میشه با حرکت تشدید که کسره هست چون زیر تشدید. کلمه شر و فصل ل، همین حکایت رو ما باز با حرکت تشدید به همراه ضمه هم داریم که از توضیح بیشتر اون میپردازیم و مستقیم بریم سراغ مثال هاش. ما در مثال هایی که میبینید در این مثال ها ما تشدید به همراه ضمه رو داریم که باز این تشدید بالای حرف قرار میگیره. این ایو هست، ایو، یه اینجا مشدد هست یعنی دو تا یه هست در اصل اینجا، یعنی یک بار به همراه ما قبل خوانده میشه ساکن، چون اصلش اینجوری بوده، یای ساکن به همراه ما قبل خوانده میشه، یک بارم خودش به تنهایی. ای، یک بار به همراه ما قبل، ای یو. در این کلمه ر مشدد هست، یک بار با ما قبل که ف هست و حرکت کسره داره خونده میشه، یا یفر رو، یک بارم تنها با حرکت تشدید. اینجا هم همینطور. کلمه دال اینجا مشدد هست، به این معناست که دو تا دال هستن که اولی ساکنه و یک بار با شین ما قبل و حرکت فتحش خونده میشه، یک بار تنها با حرکت ضمه‌ای که روی تشدید است، پس میشه اینطور خوندش. اشد دو. اینجا هم همینطور کلمه زا رو ما داریم، حرف زای رو داریم یا زا، هر دوش درست است، چه بگیم زا چه بگیم زای در عربی.
این تشدید داره، یعنی دو تا هستن، یک بار با عین مفتوح خوانده میشه، یک بار به تنهایی با حرکت ضمه. اینطور میشه اعز از زو، از زو، ز یک بار با ما قبل، یک بار تنها، از زو. این از حرکت تشدید. خلاصه بحث تشدید این هست که هر جا شما یک علامت تشدید دیدید، خلاصش دو بار باید بخونید، یک بار به کمک حرکت ما قبلش، یک بار هم به تنهایی با حرکتی که روی تشدید چه فتحه چه ضمه یا زیر تشدید قرار گرفته. اگر بالای تشدید فتحه و یا ضمه بود صدای ا یا او بهش میدید، اگر زیر تشدید حرکت کسره رو دیدید، اون حرف رو بار دوم با حرکت کسره باید تلفظ بکنیم. اینها مواردی بود که ما در برنامه گذشته و برنامه‌های گذشته به همراه شما عزیزان مرور کردیم از حرکت فتحه، کسره، ضمه، علامت ساکن و علامت تشدید در سه شکل مختلفش: تشدید به همراه فتحه، تشدید به همراه کسره و تشدید به همراه ضمه و نحوه تلفظ اینها رو با شما عزیزان تمرین کردیم. ما حرکت دیگری رو باز به همراه شما عزیزان صحبت کردیم ازش، حرکت‌های کشیده. یکی ما گفتیم که فتحه و کسره و ضمه داشتیم، حرکت فتحه، کسره و ضمه با واو. اینها حرکت‌های کوتاه بود و همیشه هم تاکید من بر این بود که شما عزیزان این رو زیاد کش ندید او آ ای او نشه، چون ما حرکت‌های دیگری داریم که حرکت‌های کشیده بلند هستن. صدای کشیده بلند ما معادل همون او شبیه اونها صداهای بلند داریم، صدای کشیده داریم آ ای او که اینها کشیده میشن. اینها در اصل همون حرکت فتحه یا کسره یا ضمه هستن، در اصل همون ستان، فقط فرقش اینه اینجا یه چیزی شبیه تشدید و ساکنه، یعنی رابطه بین صداهای کشیده بلند با صداهای کوتاه شبیه تشدید با ساکنه، شبیه اونه. اینجا در صداهای کشیده ما همون فتحه، کسره و ضمه رو داریم، فقط فرقش چیه؟ بعد از فتحه یا بعد از کسره یا بعد از ضمه، بعد از فتحه، کسره و ضمه، بعدش حرکت بعد، حرف بعدیش، حالا یک حرفی هست حرکت فتحه داره یا کسره داره یا ضمه داره، بعد از این حرکت میبینیم که حرفی که قرار گرفته همجنس این حرکته. یعنی چی؟ حرکت فتحه صدای ا داره، از بین این یک حرکته، یک حرف نیست، یک حرکته، یک علامته. حرکت فتحه از بین حروف الفبای عربی یک حرف شبیه خودش داره که همون الف هست. حرکت فتحه اون حرفی که شبیه اون هست از بین 28 حرف الفبای عربی حرف الف هست. و حرکت کسره هم شبیه هست به ی، یعنی نزدیک به ی هست، شبیه به ی هست. و او هم خود ضمه هم همون واو کوچک شده هست. حرکت ضمه از بین حروف الف با واو شبیه حرکت ضمه است. اگر بعد از فتحه بعدش الف قرار بگیره، بعد از صدای یک الف قرار گرفت، یا بعد از صدای یک یا قرار گرفت که حرکت نداشته باشن، یا اینکه بعد از حرکت ضمه یک واو قرار گرفت که حرکت نداره، اینها چه اتفاقی میفته؟ اون موقع این نمیشه دیگه، میشه آ، دیگه میشه آ، دیگه نمیشه، میشه ای، چون همجنس بعدش با این قدرت پیدا میکنه. میتونیم به تعبیر ساده‌تر بگیم که حرکت فتحه باباش الفه و حرکت کسره باباش یا هست و حرکت ضمه باباش واوه. و وقتی که این حرکت ها بچه ها کنار باباشون قرار میگیرن قدرتشون زیاد میشه، صداشون دیگه بلند میشه، کش میاد، به جای میشه دیگه میشه آ، دیگه میشه ای، دیگه او میشه او، کش پیدا میکنه. صدای کشیده آ رو ما در برنامه گذشته درباره صحبت کردیم، شکلش رو با هم ببینیم. این شکل صدای کشیده آ هست، مثل همون آ الفه، البته این تلفظش به این شکل هست، به این تلفظش به این شکل هست و در حروف الف با این گونه قرار میگیره. مثلا اگر ما ب فتحه داشته باشه و بعدش الف بیاد، یا به تعبیر خودمونی تر همون فتحه بعدش باباش همراهش باشه، اینجا دیگه نمیشه ب، این میشه با. ما در فارسی هم همینجوری میخونیم، مثلا کلمه بابا
بابا رو ما دقیقاً همینجوری میخونیم، در فارسی هم دقیقاً همینجوری هست. تا در فارسی هم دقیقاً همینجوری تلفظ میشه، فقط فرقش در فارسی اینه که ما این علامت فتحه رو بالاش نمیگذاریم. در فارسی هم دقیقاً همین گونه تلفظ میشه. با، تا، ثا، جا، ها، خا، دا، ذا، را، زا، سا، شا تا آخر. اینها رو ما چون در برنامه گذشته توضیح دادیم دیگه نمیخوام بیشتر وقت این برنامه رو صرف آن چیزی بکنیم که در برنامه گذشته توضیح داده شد. فقط یک نکات مهمی هست در حرکت کشیده آ در شکل کتابتش. فقط دقت بکنین که به شکل‌های مختلف نوشته میشه. نمونهش بعضی وقتا همینجوری که دیدیم مثلا در این ستون اول بالا کلمه کانه، بعضی وقتا این الف، همین الف به شکل همون الف با میاد، کامل الف میاد، کانه مثلا، یا قاله یا خافه. این نمیگیم خفه یا قله، نه قاله، چون فتح بعدش الف اومده صداش کش پیدا میکنه. خافه. مکان مثلا اینجا کاف باز دوباره الف اومده، یا عباد اینجا الف اومده. بعضی وقتها این الف اینجا الف ذکر نمیشه. در مثالهای مثلا پایین یک الف کوتاه میاد، الف کوتاه تنها میاد. الف کوتاه مثلا در این کلمه تبارکه، کلمه تبارکه اینجا ما در فارسی اگه بخوایم تبارک رو بنویسیم شاید اینجا یک الف بگذاریم، تبارک، یا مثلا مبارک. ما در فارسی میخوایم بگیم مبارک، دقیقاً همین از همین صیغه است. مثلا در فارسی میخوایم بنویسیم مبارک، چطور می‌نویسیم؟ بعد از میم و ب یک الف میگذاریم. اما تبارک رو ما در فارسی هم اگر بخوایم بنویسیم تبارک رو با الف می‌نویسیم، با الف هم درسته، ولی بعضی وقتا در رسم الخط دقیق ترش اینجوری نوشته میشه. اگر جایی شما دیدید که روی یک حرفی این ب، مثلا اینجا این ب رو دقت کنید، این ت خودش یک فتحه داره ولی این ب یک حرکتی نداره، یک الف این کوچولو اینجا به اندازه یک کوچولو این بالا وسطش قرار داده شده. اینجا این همون الفه در اصل، این همون الفه و آ خونده میشه. اینجا نمیشه تبرکه نگه میشه، چون اینجا الف داره و صدا رو بکشیم بالا. تبارکه اینجا کلا صدای آ داده میشه. و اینجا هم همینطور در کلمه بعدی اعمالهم ما روی میم میبینیم که اینجا قبل از لام، این لام، این الف نیست، این لامه. اینجا اعمال رو ما در فارسی چطور مینویسیم؟ اعمال رو ما در فارسی بخوایم بنویسیم، اعمال بعد از میم یک الف میگذاریم بعدش لام میاد. اینجا بین میم و لام الفی نیاورده، فقط یک الف کوتاه این وسط، اینجا که زیر این چهار قرار میگیره، زیر این فلش اینجا قرار میگیره. اینجا باز هم بعد حواسمون باشه که این رو وقتی که میخوایم بخونیم اعمالهم، اینجا باید میم رو کش بدیم. اعمالهم. مشارق، اینجا کلمه مشارق هم همینطور این الفی که اینجا هست دیگه مشارق نمیشه، مشارق. اگه الف نبود مشارق میشد، حالا چون الف اومده میشه مشارق. همین که جور کلمه ایمانهم، میم رو باید بکشیم، ایمانهم. یقاتلو نمیشه چون الف کوتاه بالا است، یقاتلو. یا مثال هایی که ما در برنامه گذشته ذکر کردیم. یا این دو شکل از نوشتن الف بود، یا الف کوتاه میاد یا به شکل همون الف در فارسی میاد. دو شکل دیگه هم یافت میشه الف صدای کشیده آ که اینها رو با هم میبینیم در مثال های زیر. بعضی وقتها این الف روی یک یا میاد. ما در فارسی هم داریم مثالی مثل عیسی، این مثال عیسی، یا موسی. عیسی نمیخونیم در فارسی، عیسی نمیخونیم، موسی هم نمیخونیم، موسی، عیسی. و یا حتی مثلا کلمه ما اسم ندا رو وقتی میخوایم بنویسیم بعضی با یا مینویسن، هدا رو با یا مینویسن، الف نمیدن بهش. و اینجا ذکر، اینکه کاف با ما قبلش خونده میشه، ذکر، نمیگیم ذکر، ذکر. این الف روی یا اومده، اما الف ولی فقط شکل نوشته متفاوت است ولی تلفظش فرقی نمیکنه. هدا عیسی تقوا صل، این چون تشدید داره لام یک بار با ما قبلش خونده میشه، سال یک بار تنها خونده میشه. اما چون اون باری که تنها خونده میشه بعدش الف اومده، صلا نمیشه چون فتحه داره، فتحه بعدش الف قرار میگیره میشه سل لا میشه، لا نمیشه. فرق میکنه دو تا تلفظ، دقت کنید. اگر با فتحه تنها بخونیم میشه سل، این خطاست
چون بعدش الف اومده. صله خطاست. صله میکشیم اینو زیاد. صله بیشتر از خود صله کشیده نمیشه. صله. اما این تلفظ اینجا خطاست، چون این یایی که الف اومده دیگه نشانه از الف داره. اگه این یا نمی بود کلا، فقط لام بود و تشدید میشد صله. اما اگر چون این یا اومده دیگه باید کشیده بشه. صله. یا مثلا کلمه تن اینجا نون با ت خونده میشه. تن سه. اگر یا نبود میشد تن سه. اما اینجا کش پیدا میکنه. تن سه. تزک. اگر یا نبود میشد تزک. کاف یه بار با ما قبلش خونده میشه، یه بار تنهایی با حرکت فتحه، اما چون بعد از فتحه الف اومده به تبدیل به آ میشه. تزک. و ه با ما قبلش خونده میشه ساکنه. و نمیشه، چون بعد از واو الف اومده، بعد از این فتحه الف اومده، دقیق تر بگیم بعد از فتحه باباش الف اینجا باشو هست، صداش کش میاد دیگه. و نمیشه. و مرعا فستو و یک بار واو با ما قبلش خونده میشه. فستو و همینطور احتمال داره که این الف کوتاه بر روی واو هم قرار بگیره به جای یا. مثل چی؟ مثل این کلمه غداتی. این ت دو نقطه، این ت در عربی این ت هست. وقتی دو تا نقطه روی ه قرار بگیره، ه دو چشم، ت خونده میشه. ه دو چشم که نمیاد، همینجوری به این شکل دایره‌ای نوشته میشه. غداتی. غدا چون بعدش الف اومده روی واو. هر جا خلاصه کلم این الف کوچیکو دیدید صدا میشه آ، چه روی واو باشه، چه روی یا باشه، چه وسط کلمه باشه. اینجا همینطور میشکا واحده حیا اب و بها. این های دوم الف کامل داره. این واو وسط اینجا چون الف کوتاه است بازم تلفظشون یکی. اب و بها. اینها درباره حرکت کشیده آ بود. همین مثال رو ما در حرکت کشیده درس امروزمون هم داریم. درس امروز ما حرکت کشیده ای هست. ما گفتیم که بعد از فتحه وقتی که الف بیاد میشه آ. بعد از کسره هم اگر حرف هم جنسش که یا هست، یا به تعبیر خودمون در باباش که یا هست یک مخرج هستن شبیه همن، کسره بعدش یا بیاد میشه ای دیگه، نمیشه ا، میشه ای. میشه ای. یا در حرکت ضمه، اگر بعد از حرکت ضمه یک حرفی حرکت ضمه داره، حالا بعد از این حرف بعدی واوه، یعنی ضمه ما قبل واو قرار میگیره، یا به تعبیری دیگری بعد از ضمه حرکت واو قرار میگیره. با اون حرکت واو هم از خودش حرکتی نداره، ساکنه. این چی میشه؟ اینجا این دیگه میشه او. صدای کشیده او به وجود میاد، میشه صدای کشیده او. ما امروز درباره این دوتا حرف با شما عزیزان به این دوتا صدا صحبت خواهیم کرد، صدای کشیده ای و او. صدای کشیده ای و او یک حرفی، حالا چه همزه باشه چه حرف دیگری باشه، به عنوان نمونه ما اینجا الف را آوردیم، یه قبلش کسره قرار میگیره، یه که خودش حرکت نداره، ما قبلش کسره است. این دوتا همدیگر رو تقویت میکنن و صدا کش پیدا میکنه. دیگه نمیگیم ا، میگیم ای. یا حرف او کشیده، صدای کشیده او. وقتی که یک حرفی، حالا چه الف چه هر حرف دیگری، ضمه داشته باشه و بعد از ضمه واو ساکنی هست، اینجا این حرکت چی میشه؟ کش پیدا میکنه. ما در فارسی هم دقیقا همین نوشته رو او میخونیم، نمیگیم او نمیگیم، میشه او. اگه این واو نبود این چطور خونده میشد؟ میشد او. اگه واو نبود میشد او. اگر اینجا یا هم نبود میشد ا، نمیشد ای.
وقتی که یا هست میشه ای، وقتی که واو هست میشه او. در مثال ها بهتر جا میفته انشالله تمرین حرکت کشیده ای و حرکت کشیده او. در حروف الفبا اگر به عنوان مثال اگر ما قبل یا یک حرف الف باشه یا ب باشه، کسره داشته باشه، خلاصه کلام اگر ما قبل یا هر حرکتی که هست، هر حرفی که هست کسره داشته باشه، چگونه تلفظ میشه در حروف الف با هم دیگه میبینیم. در مثال الف، در این مثال هر وقت که الف بیاد میشه ای، اینجا نمیشه ا، میشه ای. اگر ب باشه میشه بی، ب نیست بی. اگه یا نبود میشد ب، چون یا هست میشه بی بی، چون هم جنسن دیگه. این کسره، خود کسره یک کمی شبیه ای هست، ا و ی میشه ای، ب و ی میشه بی، تی، سی، جی، هی، خی، دی، ذی. مثالاشو در کلمه وقتی که ببینیم بهتر جا میفته. فعلا تلفظشو ببینیم چه شکل است. ری، زی، سی، شی، سی، لی، طی، ضی، عی، غی، فی، قی، کی، لی، می، نی. ببینید همینو کش میاد. من اون موقع در کسره چرا هی اصرار داشتم که نکشیم؟ چون این حرکت یک حرکت مستقل میشه وقتی کشیده میشه. وی، هی، یی، نمیگیم ه، و، ن، نی، وی، هی، یی. این صدای کشیده ای هست. صدای کشیده ای هر وقت بعد از کسره یای ساکن قرار میگیره که غالبا هم اون یه وقتی که یه در آخر کلمه باشه همون ساکن هم روش نمیگذارن، یعنی هیچ حرکت روش نمیگذارن. اگر در وسط کلمه بیاد و بعدش ادامه داشته باشه، کلمات دیگری باشه، در وسط کلمه که بعدش حرفای دیگری باشه ساکن میگذارن. اما در غالبا اگر آخر کلمه باشه که اصلا هیچ ساکنی هم روی یا غالبا در مصحف‌های قرآنی روش حرکتی نمیگذارن. این مثال حروف الفبا به همراه حرکت کشیده ای بود. حالا او ای گفتیم کسره بعدش یا ساکن میشه ای. ضمه بعدش واو باشه، واو ساکن میشه او. صدا کشیده میاد، او، صدای او میاد. حالا یا او یا بو یا تو. مثالاشو با هم ببینیم. در این مثال ها آنچه که با هم ببینیم، اجازه بدید من احمد جان سفر فول اسکرین کنم تا مشکل خط سرخش برطرف بشه. بله، ما در حرکت او اگر بعد از ضمه واو قرار گرفت چطور تلفظ میکنیم؟ واو ساکن اینجوری تلفظ میشه. مثلا اولیش میشه او، بو، تو نمیشه اینجا، تو، بو، تو، ثو. ما در ضمه چجوری تلفظ میکردیم؟ اگر این واو نبود، مثلا شما فکر کنید این واو اصلا نیست، اگر این واو نبود میشد بو. حالا که واو است میشه بو، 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 بو. دو تا تفاوت داره با هم دیگه. تو، ثو، جو، حو، خو، دو. اینجا میشه دو، نمیشه دو، دو، ذو، رو، زو، سو، شو، سو، ذو، تو، ذو، او، غو. ببینید قبلا اگر واو نبود میشد او، غو، فو. الان میشه غو، فو، قو، کو، لو، مو، نو، وو، هو، یو. خیلی تلفظ شبیه اسمای چینی در میاد، اسمای شرق آسیایی میشه اگر بخوایم اینجا بگوییم. این تلفظ حرکت صدای کشیده او هست. صدای کشیده او به این شکل تلفظ میشه. اما در کلمات مثال ها بهتر جا میفته. مثال هایی رو که با هم ببینیم، در مثال ها سعی بکنیم مثال ها رو به همراه منده شما هم دقت بکنید، تکرار داشته باشیم. مثلا در این تمرین ها ما الان چند تا حرف داریم. ما حرکت سعی میکنیم اینجا به همراه شما عزیزان هم حرکت
صدای کشیده آ، هم صدای کشیده ای و هم صدای کشیده او رو در کلمات ببینیم که چطور نوشته میشن و چطور خونده میشن. به عنوان مثال در این کلمه اول، در ستون اول، الان ما میخوایم این رو بخونیم. خب از اول شروع میکنیم. این سین اول، این ساکن باید به همراه ما قبلش خونده بشه، چون حرکت نداره دیگه، نیاز به تحریک ما قبلش داره، باید کسی نیروی محرکی باشه که حرکتش بده. خب سین که با یا خونده میشه، با حرکت فتحه ی خونده میشه چی؟ یس. تا اینجا یس. تا هم، این ت هم که تا هم که خودش حرکت داره میشه تا، یس تا. حالا این واو کسره داره، بعد از کسره یا اومده، یک حرکت نداره و گفتم غالبا وقتی که یا آخر قرار بگیره ساکن هم روش نمیگذارن، یعنی همون ساکنه، یای ساکن. یک که به تنهایی بیاد در آخر کلمه و حرکت ساکن ننوشتن روش یعنی ساکن. واو کسره داره، بعد از کسره یا هست. اینجا اگر این یا نبود، شما فکر کنید این یه نبود، چطور خونده میشد؟ میشد یستو، یستو. اگر یا نبود، حالا که یا هست، این کسره به همراه حرفی که هم شکل اون هست، یا به هم خودمونی بگیم راحت‌تر، به همراه باباش، این کسره به همراه این باباش اینجا صدا کش پیدا میکنه دیگه، نمیشه یستوه، میشه یستوی، یستوی. این چون این یه هم بالاخره خودش یه شخصیت ساکنه، یک صدایی بعد از این هم به هر حال ما داشته باشیم، میشه یستوی، یستوی، یستوی. خب بریم کلمه بعدی. اینجا ما یک عین داریم که کسره داره، میشه ای نمیشه چون بعدش یه نیومده، بعدش یک ب اومده. ب هم جنس کسره نیست، فقط یه، استثناء فقط مال یه هست، فقط وقتی کش پیدا میکنه کسره که بعدش یه باشه بلا استثناء، جای دیگه کش پیدا نمیکنه. خب اینجا ما در کلمه عبادی این میشه ب رو ما همین جلوتر اشاره کردیم که اینجا یک الف کوتاه هست، یک الف کوتاه ما این بالا داریم، این الف کوتاهی که اینجا میبینید این همون صدای کشیده آ هست. این دیگه چی میشه؟ با با با. خب تا اینجا شد با. حالا دال کسره داره، عباد. اگر این یا نباشه اینجوری تلفظ میشه عباد، اما این یا وقتی که اومده اینجا دیگه کش پیدا میکنه کسره، چون هم جنسشه، باباش پیششه. عبادی، عبادی نمیشه عباده، عبادی. در مثال بعدی رو با هم ببینیم. خب یه که مشکل نداره میشه یا. کاف ضمه داره، بعد از کاف هم واو ساکن بابای ضمه اینجا وایستاده، بچه و باباش کنار هم دیگه، این ضمه نمیشه او، این کو نمیشه دیگه، کش پیدا میکنه، قدرت پیدا میکنه. چی میشه؟ میشه کو نمیشه کو. فرق میکنید دو تا تلفظ زد کنید، کو کش پیدا میکنه، میشه یکو. یکم اینو میکشیم چون دو تا با هم از یه جنسن. یکو نون رو نباید بکشیم چون بعد از نون دیگه اینجا این ضمه تنهاست، باباش باش نیست، این ضمه تنها کسی قدرتی نداره بعدش کش پیدا کنه، نمیشه یکونو خطاست، یکونو این اشتباه میشه. چی میشه؟ یکو. اینجا حق داره کش پیدا بکنه چون یه قدرتی هست که به هر حال به همراهش باشه. یکونو. خب بریم کلمه بعدی. اینجا ما ر رو ساکن داریم، ر ساکن رو داریم. ر ساکن اینجا خب ما وقتی که ر ساکن هست میدونیم که از قبلش باید کمک بکنیم، میشه ار. حالا دقیق ترش ار. ر ساکن هست، ج. حالا این عین کسره داره، یک یا هم بعدش هست کش پیدا میکنه. چی میشه؟ تلفظ میشه جی نمیگیم، جی نمیشه، اگر بعد از جیم یا میمد میشد جی، بعد از جیم اگر یا میمد جی میشد، اما
ارجعی عی. اینجا این چون یا اومده بعد از کسره، چون بعد از کسره یا اومده کش پیدا میکنه. ارجعی ارجعی. بریم خط بعدی. خط بعدی ما صاد خودش ضمه داره، اما بعد از ضمه دیگه واو نیست، پس این او نمیشه، او نمیشه، او میشه. سو نمیشه، میشه سو. اینجا دال ضمه داره، بعد از حرکت ضمه هم واوی اومده که حرکت نداره، همون ساکنه. اینجا دیگه کش پیدا میکنه دال، یعنی حرکت ضمه کش پیدا میکنه، تبدیل به او میشه. سو نه سو. اینو نباید کش بدیم، این چون فقط ضمه خالیه. دو ره. اینجا ری نمیشه، ره. اگه اینجا یا می بود، بعد از این یک یا می بود، این هم چی میشد؟ ری میشد. اما چون ری ره میشه. صدوره. در کلمه ظهور هم مثل همین، شبیه ظهور هست، شبیه صدور هست، فقط حرفاش فرق میکنه، حروف حرفاش. اینجا وا رو داریم با ضمه میشه ذو. هی دو چشم رو داریم که روش ضمه قرار گرفته، بعد از ضمه واو داریم که ساکنه، حرکتی نداره. و اینجا خب این ساکن خودش یکی از دلایلی که کش پیدا میکنه چیه؟ چون ما وقتی که میگیم ساکن هست، ما وقتی که میگیم واو ساکنه، خب باید ما واو قبلش خونده بشه دیگه، با ما قبلش خونده میشه. یا وقتی که یا در کلمات بالایی ساکن بود، باید با ما قبلش خونده میشه. اینجا واو با ما قبل، اینجا این ضمه کش پیدا میکنه دیگه، میشه این خودش ضمه است، اینم اوه، اینم اوه. ذهو هو نمیشه هو، ذهو نه، ذهوره. بریم کلمه بعدی. یقولو لو نشه، چون اینجا واوی نداره. اگه واو می بود یقولو میشد. یقولو. کلمه بعدی در آخر خط یو. حالا اینجا ما بعد از یا واو داریم که ساکنه، ساکن باید با ما قبلش خونده بشه، ساکن رو باید با ما حرف ما قبلش بخونیم، حرکت ما قبل. ضمه رو به همراه واو ساکن یک کمی کش میدیم. اینجا این دوتا هم جنسن، قدرت پیدا میکنه، میشه اینجا نمیشه یو، میشه یو. اینجا ف باز دوباره بعد از ضمه‌ای که روی ف هست واو اومده، بعد از حرکت ضمه واو اومده، واو ساکن، دوباره میشه یوفون. این از خط دوم. در ابتدای خط سوم کلمه قاف ضمه داره، میشه قو، کشم پیدا نمیکنه. لام ضمه داره، تا اینجا میشه لو، لو. اما چون بعد از این واو ساکن هست که باید با کمک واو ضمه ما قبل خونده بشه، میشه قلوب. در این حرف، این کلمه، ما اینجا یک هی داریم، یک هی ساکن، یک هی مفتوح داریم که حرکت فتحه داره. دال داریم که ساکن، بعد از دال یه اومده. اینجا مثالی از یه وقتی که ساکنه. اینجا ببینید وقتی که یا وسط حرف قرار میگیره، علامت ساکن رو روش میگذارن. در وسط کلمه وقتی که باشه، غالبا در پایان کلمه نمیگذارن. اینجا یه بعد از کسره قرار گرفته، دال اینجا حرکت کسرش کش پیدا میکنیم، ا نمیشه دیگه، میشه ای. حدیثو هل اتاک حدیث ابراهیم در قرآن کریم. حدیثو نمیگیم حدیثو، حده نمیگیم چون بعدش یا اومده. اگر یا نبود، اگر این یا این وسط نبود چی میشد؟ حدیثو میشد. چون یا اومده ساکن هم هست، حدیثو. سو تا اینجا سو. لام ساکن بعدش یا ساکن، لام کسر دار مکسور بعدش یا اومده ساکن، ای میشه لی. این مثالی که ما میگفتیم دی، مثلا اینجا میاد دی، هدی، لی، روسولی، نمیشه روسولی، نه،
رو سو لی رسولی رسولی. یو ری ری چون بعد از کسره یا اومده ری یو ری دو دو نشه یو یو نشه یو ری دو یو ری دو یوریدو یوریدو نشه یوریدو یوریدو. اینها مثال هایی بود از حرکت های کشیده ای و او در تمرین درس امروزمون. تمرین دیگری رو هم به همراه شما عزیزان میبینیم، بعد میریم سراغ تماس‌های شما خوبان. تمرین بعدی رو داشته باشیم، تصویرش رو. اینجا کلمه اولی همزه روش ضمه داره، میشه او. او صاد کسره داره، بعدش یا اومده، کسره بعدش یا اومده، یای ساکن میشه ای. او سی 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 او سی بو او سی بو بو نشه بو بو نشه بو او سی بو. خب بعدی ب ق می می بعد از می مکسور بعد از کسره یای ساکن اومد می بقامی تا اینجا بقامی. صاد کسره داره بعدش یا اومده سی سی می سی می سی بقامیسی می سی بقامیسی بقامیسی. اذهبوا بقامیسی هذا در سوره یوسف داریم این کلمه رو. اق اینجا قاف گفتیم از اون حرکاتی که وقتی سکونه میکنه حرکت میکنه. اق اق ل اینجا لی نیست ل، چون بعد از لام دیگه یا نیومد، بعد از کسره اینجا یا نیست، دوباره کسری دیگه است. اق ببخشید اق نمیگم اق اینجا فتحه داره. اق ل عی اینجا عی بعد از کسره یا اومد. اق ل عی در سوره هود داریم خطاب به آسمان که الله تعالی امر کرد که یا سماء اقلعی. در این کلمه ابابیل حتما در سوره فیل این رو دیدید. ابابیل همون پرستوهایی هستن که آمدن و لشکر ابرهه رو تار و مار کردن. با اینجا فتحه بعدش الف اومده، صدای کشیده آ داریم. ابا. حالا بعد از ب کسره داره، بعدش یای ساکن داریم، اینجا دیگه ب نمیشه بی میشه. ابابیل زیاد هم نکشیم که باز بگیم ابابیل، نه به اندازه باز کردن یک انگشت. ابابیل زیاد کش ندیم. یادتون باشه که ما اینها رو حالا چه موقعی اینها زیاد کش پیدا میکنن باز در بحث مد انشاءالله باز توضیح خواهیم داد. ابابیل. در حرکت فتحه اصلا ما حرکت فتحه رو نمیکشیم اما الف رو بیشتر میکشیم. به اندازه یک بستن یک انگشت اگر سریع بسته بشه. ابابیل. خب بریم خط بعدی. اینجا ما حرکت کشیده آ رو داریم که لو لام ضمه داره، بعد از ضمه واو ساکنه. کلوهم هم نشه هم کلوهم. میم حرکت نکنه همه نشه کلوهم نشه کلوهم. بعضی اینجوری میخونه کلوهم که شد دیگه کسره پیدا میکنه. کلوهم ذک این که به امرای ز خونده میشه. ذک ذکری. بعدی مو نیست مو، فقط یک ضمیر خالی.
مو. این لام بعدش یک الف کوتاه اینجا اومده، این دیگه نمیشه لا، میشه لا، کشیده میشه لا لا. فمولا فمولا قی. بعد از قاف، بعد از کسره به تعبیر دقیق تر، قاف کسره داره، بعد از کسره یا اومده، یای ساکن دیگه نمیشه ا، میشه ای. اینجا هم نمیشه ا، میشه آ، چون بعد از این فتح الف اومد. اینجا بعد از کسره یه میاد، پس چطور میشه؟ فمولا فمولاقی لاقی لاقی فمولاقیه فمولاقیه فمولاقیه. البته ما یه قاعده کلی داریم در عربی که بعد نظر عزیزان باشه، همیشه این قاعده کلی، همیشه وقتی که در تلاوت قرآن، اینو من انشاءالله در خود شروع روخانی از روی مصحف بیشتر دقت میکنید حتما، هر وقت که شما کلمه آخر رو، یعنی هر جایی که وایستیم اون کلمه آخر دیگه حرکت نداره، باید ساکن باشه، یعنی بدون حرکت باشه و در آخرین تلفظ باید ساکن باشه، یعنی با همیشه جمله‌مون رو با ساکن تموم میکنیم. اما اینا چون به خاطر تمرین ما داریم تمرین میکنیم، اینها رو اینجوری میخونیم. اما شما هیچ وقت همین مثلا کلمه فمولاقیه اگه ما وایستیم فهمیشه فمولاقی قی، یک صدای بسیار خفیفی از مخرج ها بدون حرکت تلفظ میشه. اینو بهش میرسیم ان شاءالله، در عجله نکنید در بحث روخانی. کلمه بعدی قو. قو قو ما در فارسی هم قو رو همینجوری می‌نویسیم بدون این ضمه فقط. قو لی، ل نمیشه لی چون بعد از کسره یا اومد، اینجا بعد از ضمه واو اومد. قو لی قو لی فقولی فقولی. در سوره مریم داریم خطاب به بانوی بزرگوار تاریخ بشر مریم سلام الله علیها. اوم نیست، لی لی ا ر نی ر نی، این ری نمیشه چون یایی نیست بعدش که ری بشه. ارنی ارنی نی ارنی. در این کلمه هم حرکت کشیده آ رو داریم چون بعد از فتحه‌ای که روی سین هست الف اومده، میشه س، نمیشه س، میشه س. بعد از ضمه هم واو ساکن داریم، باز میشه او س هو س هون سهون سهون. البته گفتیم که اگر وایستیم میشه سهون سهون. در تلاوت قرآنی دیگه وقت وقف کردن حرکت آخر همیشه ساکن میشه حرکتش، حالا چه فتحه باشه چه ضمه باشه چه کسره باشه. در کلمه آخری ما اینجا یک الف داریم روی کاف که میشه که یعنی باید کا بخونیم، که تی بو نه، که تی بو، این تی نشه، که تی بون نشه، که تی بون بون، که تی بون کاتبون کاتبون. اگر آخرش هم وایستیم در مصحف میشه کاتبون، اینجا ساکن میشه. اینها نمونه مثال هایی بود که برای شما عزیزان از حرکت کشیده ای و او گفتیم. میان برنامه رو میبینیم، برمیگردیم ان شاءالله در خدمت شما عزیزان خواهیم بود با تماس های شما خوبان و پیشاپیش من تقاضای بنده از شما عزیزان این هست که در موضوع برنامه ان شاءالله سوالاتی رو بنده از شما خواهم پرسید و تلاوت سوره حمد، سوره ناس و سوره فلق رو هم ان شاءالله به همراه شما عزیزان خواهیم داشت. عزیزانی که دوست دارن یکی از این سوره ها رو انتخاب بکنن یا دوتاشون رو، و تمریناتی در این باب داریم که ان شاءالله با شما تمرین خواهیم کرد. از این برنامه ما سعی می‌کنیم ان شاءالله دیگه آیات قرآنی رو دقیقاً با هم رسم الخط خود مصحف با شما عزیزان کم کم شروع بکنیم که دیگه الحمدلله تا حدودی پیش رفتیم تو قواعد روحانی و چند تا قاعده مهم دیگه هم داریم. تنوین رو باید با شما صحبت بکنیم و همزه هایی که چه موقع خونده میشن چه موقع خونده نمیشن، حروف ناخوانا، و ان شاءالله بعد از اون دیگه شروع میکنیم به روحانی از روی مصحف. دو سه جلسه دیگه ان شاءالله ما رو تحمل بکنید، دیگه مصحف رو به همراه شما برمی‌داریم و یکی یکی از صفحات انتخابی و آیات انتخابی شروع میکنیم برای خوندن ان شاءالله.
میان برنامه میبینیم برمیگردیم و باز هم من تاکید میکنم که انشالله سوالها یا در تلاوت این آیات هست یا در تمریناتی که برای شما پخش خواهیم کرد و احیانا اگر فقط در خود موضوع نحوه تلفظ کلمات کسی نحوه خواندن کلمات عزیزی صحبتی داره انشالله سوال شما رو دریافت خواهیم کرد. برمیگردیم، همراه ما باشید. با عرض سلام مجدد خدمت همه شما خوبان و عزیزان. در بخش دوم برنامه با همراه شما خوبان و مهربانان خواهیم بود با تماس‌های شما در موضوع برنامه تلاوت سوره مبارکه حمد یا سوره مبارکه ناس قل اعوذ برب الناس یا سوره مبارکه فلق قل اعوذ برب الفلق. یکی از این سه تا سوره رو انتخاب می‌فرمایید و همچنین تمرین هایی که در بحث درس امروز ما هست و همچنین آیاتی از کلام الله مجید رو هم برای شما انتخاب کردیم با همون خود رسم الخط مصحف که انشاءالله اینها رو هم در خلال تماس‌های شما عزیزان خواهیم داشت. و باز هم تاکید میکنم لطف کنید که انشاءالله در موضوع برنامه صحبت بکنید تا فرصتی که در اختیار عزیزان هست، کسانی که دوست دارن تلاوتی داشته باشن یا قرائتی داشته باشن، از این فضای برنامه استفاده بکنیم، فضای قرآنی که الحمدلله هست. بازم درس امروز ما پس خلاصش در بحث صداهایی کشیده بود، صداهای کشیده بلند آ، ای، او، صداهای کشیده و در مقابل صداهای کوتاه قرار میگیره ا، ا، او. ترکیبی از همون صداهای کوتاه است به همراه یک الف یا یا واو و صدای کشیده آ وقتی ایجاد میشه که بعد از حرکت فتح الف ساکن باشه و چون الف ساکن به همراه ما قبلش باید تلفظ بشه صدای آ میگیره، آ میشه. و حرکت ضمه وقتی بعد از حرکت ضمه واو ساکن باشه، چون واو ساکن به همراه حرکت ما قبلش تلفظ میشه صدای او تلفظ میشه. و همچنین هر وقت که حرکت کسره بعدش حرف یا باشه ساکن باشه یا چون یای ساکن به همراه کسره ما قبلش تلفظ میشه صدای ای میگیره و کش پیدا میکنه آ، ای، او. تماس شما عزیزان رو شروع میکنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و سال حق. بفرمایید. سلام بر شما بیننده گرامی، بفرمایید. سلام علیکم. سلام علیکم. خودتون معرفی یه بار دیگه عمو جان خودتون رو معرفی میکنید؟ امین هستم از مهاباد. امین جان خوش آمدید. عمو جان شما کدوم سوره رو میخوام سوره حمد رو شما تلاوت کنم. بفرمایید عزیزم، بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین الرحمن الرحیم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. احسنتم. ماشاءالله امین جان، ماشاءالله. چند سالته عمو جان؟ 10. ماشاءالله. الله تعالی شما رو حفظ بکنه. ماشاءالله. ممنونم از تماسش. امر دیگری دارید عمو جان؟ جزء شیر خیز دارم. ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله. شما حافظی پس. جزء سی رو در چند وقت حفظ کردید؟ جانم؟ بله. فرمودید برادرتون هم میخواد بخونه؟ بله. بفرمایید. بفرمایید. الو. سلام برادر آقا امین. اسم شما چیه عزیزم؟ ایمان. ایمان. ماشاءالله چه اسمای قشنگی. امین، ایمان. ایمان جان شما کدوم سوره رو میخونی؟ سوره فلق. بسم الله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قل اعوذ برب
الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله العظیم. ماشاءالله ماشاءالله ایمان جان ماشاءالله. شما هم چیزی چقدر حفظ کردید؟ من هم یک درس. یک جزء کاملی قرآن حفظ هستید. احسنتم ماشاءالله. تبریک میگم به شما، به خانواده شما که زحمت کشیدن برای شما، به اساتید شما که همچین دستگاهی رو تربیت کردن. امر دیگری ندارید ایمان جان؟ صحبت دیگری هم دارید؟ موفق باشید. برامون دعا کنید. شما باید بر ما دعا کنید عزیز من. شما باید بر ما دعا کنید. الله تعالی شما رو حفظ بکنه و ان شاءالله سربازان جان برکفی برای دین خودش قرار بده. ممنونم از تماشاش. متشکرم. خدا نگهدار. سلام علیکم. روخانی قرآن کریم بفرمایید. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خودتون معرفی میکنید خواهرم؟ از پاکستان هستم. خیلی برای برنامه تشکر. ممنونم از لطف شما. سوره فتحه رو بسم الله خواهرم بفرمایید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ما شاء الله ما شاء الله احسنتم. ما شاء الله. امر دیگری هم دارید؟ متشکرم از تماس. ممنون از تماس شما. موفق باشید. سلام علیکم. روخانی قرآن کریم بفرمایید. سلام بر شما. سلام علیکم. سلام. بفرمایید. آمین. ماشاءالله. عمو جان اسم شما چیه؟ ریحان. یه بار دیگه. ریحان. ریحان خانم. عمو جان چند سالته؟ 4 سال. ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله. خیلی ممنونم از تماس شما. الله تعالی شما رو حفظ بکنه در راه دین خود. جانم صداتون ضعیف دارم عزیز. آها نفر بعد. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. اسمتون رو میگید عمو جان؟ الهام خانم. خوش اومدی عمو جان. سوره حمد میخونی یا سوره دیگری رو؟ بسم الله الرحمن الرحیم
ماشاءالله الهام خانم، ماشاءالله. چند سالته عمو جان؟ 4 سال. دوقلوی این شما؟ 5 سال یا 4 سال؟ 4 سال. احتمالاً برای شما دوقلو باشد. خیلی ممنونم عمو جان از تماس شما. متشکرم. ممنون از تماس شما. لطف کردید. الله تعالی شما رو حفظ بکنه برای والدین. خدا نگهدار شما است. سلام علیکم. روحانی خانم کنیم بفرمایید. بیننده گرامی رو خط هستید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خودتون رو معرفی میکنید خواهرم؟ مقدس از تاجیکستان. بفرمایید. سوره مبارکه حمد رو میخونید یا فلق یا ناس؟ میخوام کلمه بخونم. بسم الله. کلمات صداشون من نداشتم. بله. من الان این تصویر رو روی آنتن میفرستم. احمد جان این تصویر رو بفرستید تا بهشون برسم و کلمات رو دارین. تصویر رو احمد جان تصویر رو بفرستید تا چند ثانیه هم باز طول میکشه تا بهشون برسه تصویر. من الان تصویر رو چند ثانیه شما صبر بکنید. تصویر کلماتی که هست انشاءالله به شما میرسه و هر وقت که تصویر رسید از همون خط اول شروع کنید به خوندن. تصویر نیست. میاد چند ثانیه، چون صدای شما تا صدا از طریق تلفن مستقیم داخل استودیو میاد، اما تا این صدای شما دوباره بره روی آنتن و از آنتن برگرده سمت شما طول میکشه تصویر. الان احتمالاً تصویر پیش شما است. خط اول رو میبینید کلمات رو؟ هروته. هروته. ماشاءالله. کلمه بعدی؟ لمحجوبون. لمحجوبون. ماشاءالله. صلاتی. صلاتی. احسنتم. حافظون. حافظون. ماشاءالله. کلمه بعدی؟ یموتون. یموتون. ماشاءالله. یموتون. بله. کلمه آخری رو هم بخونید. این مجاهدون. مجاهدون. ماشاءالله. ماشاءالله. از بین سوره های حمد و از بین حدیده. کافیه. از بین سوره های حمد و سوره قل اعوذ برب الناس و قل اعوذ برب الفلق یکی از این سوره ها رو انتخاب کنید. سوره ناس رو میخوام بخونم. بفرمایید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله. صداتون هنوز داخل استودیو وصل هست. اگر صدای منو میشنوید. بله. الله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ماشاءالله. چند سالتونه شما؟ چند ساله هستین؟ در حق والدینم دعا کنه. الله تعالی ایشون رو حفظ بکنه و جزاکم الله خیره. الله تعالی شما رو حفظ بکنه برای اینها و برای امت اسلامی و سلام ما را هم به جمع دور برتون و استاداتون برسونید. متشکرم از تماس شما. الله تعالی حقیقتا جای فخر است و جای خوشحالی و شادمانیه که ما میبینیم که در خانواده های ما، در زندگی ما دستگل هایی هستن. به الحمدلله روز اولی که ما این برنامه را آغاز کردیم بیشترین کسانی که در این برنامه تماس میگیرن همین شکوفه‌هایی هستن که در مکتب قرآن دارن تربیت میشن و ان شاء الله در آینده سربازانی جان برکف برای امت خواهند بود
خواهند بود و انشاءالله مادرانی دلسوز که شیر مردانی رو تربیت بکنن برای امت اسلامی و جا داره که حقیقتا الله تعالی رو شکرگزار باشیم به خاطر این نعمتاش و دعا بکنیم و از الله تعالی بخوایم همه من و شما که الله تعالی توفیقاتش رو بیشتر بکنه برای عزیزانی که در این مجال در راه تربیت نسل جدید امت اسلامی گام برمی‌دارن، تلاش میکنن، خرج میکنن، وقت میگذارن، تحمل مشقات و سختی ها رو میکنن. الله تعالی ان شاء الله همه ما و شما رو از این اجرها محروم نگرداند. بیننده بعدی. سلام علیکم. روخانی قرآن کریم بفرمایید. سلام بر شما بیننده گرامی، بفرمایید. تماسشون قطع شد. سلام علیکم. روخانی قرآن کریم بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خودتون معرفی میکنید قربان؟ صدای ما رو از تلفن بشنوید. مثال حقه و صدای شما در استودیو در حال پخشه. لطف کنید با تلفن صحبت کنید چون صدای ما از تلویزیون دیرتر به شما میرسه. بفرمایید. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. السلام علیکم و رحمت الله. یک بار دیگه نامتان رو ذکر کنید. السلام علیکم و رحمت الله. علیکم السلام. نامتان؟ سوره حمد. بسم الله. بسم الله بسم الله. سوره حمد بخوانید. صدای ما را از تلفن بشنوید. لطف کنید صدای تلویزیون رو. بسم الله شروع کنید. فردوس. فردوس جان بسم الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الحمد لله إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. احسنتم. ماشاءالله. احسنتم. ماشاءالله تعالی. همونجوری که نام شما فردوس است بهشت فردوس رو نصیب شما و همه ما و امت اسلامی بگرداند. من تشکر میکنم از این تلاوت زیبای شما و صدای زیبای شما. ان شاء الله که الله تعالی شما رو یک قاری و یک خدمتگزار حقیقی قرآن کریم بگرداند. جا داره که از دوروبری ها و خانواده شما هم تشکر بکنم و یک تأکیدی بکنم که حتما روی این من صدای ما رو از تلفن بشنوید فردوس جان. این صدا از تلویزیون شما میشنوید و این مشکل ایجاد میشه و حتما ان شاء الله اساتید شما و خانواده شما اهتمام ویژه‌ای ان شاء الله به شما خواهند کرد که ان شاء الله این استعدادهایی که دارید در راه الله متعال و قرآن کریم بیشتر استفاده بشه. من به خاطر اینکه وقت دیگر بیننده گرفته نشه از شما خداحافظی میکنم و ممنون از تماس شما و یک خواهشی از همه شما عزیزان دارم. همین که صدای ما رو شنیدید از تلفن صدای تلویزیونتون رو ببندید یا حداقل از فضای تلویزیون خارج بشید. منتظر نباشید صدای ما رو از تلویزیون بشنوید. وقتی که با تلفن تماس میگیرید در جا صدای شما به استودیو متصل میشه، اما تا این صدا بره روی آنتن و برگرده به سمت شما برسه حدود 15 ثانیه دور بر 15 ثانیه طول میکشه. به همین خاطر یا از فضایی که تلویزیون هست خارج بشید یا اینکه حداقل صدای تلویزیون رو ببندید، با تلفن صحبت کنید. صدا بعداً میاد پیش شما 10-15 ثانیه بعد میرسه، به خاطر اینکه این مشکلات وقتمون به اصطلاح بهتر استفاده میشه. سلام علیکم. روخانی قرآن کریم بفرمایید. السلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بفرمایید بیننده. خودتون معرفی میکنید؟ من آقای احمدی از ایران. آقای احمدی عزیز از ایران، شما در بخش تلاوت این سه تا سوره با ما مشارکت میکنید یا روخانی کرامات؟ من میخوام سوره حمد بخونم. بفرمایید احمدی جان عزیز، بفرمایید. شما اجازه
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ماشاءالله احسنتم. آقای احمدی فقط کمی دقت بکنید روی کلمه اعوذ بالله من الشیطان. کلمه تا پر خونده میشه. در هنگام تلفظ کلمه تا سعی کنید دهان رو به سمت بالا باز کنید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. شیطان نشه، شیطان الرجیم. و همچنین روی کلمه صراط الذین. متشکرم. نکنه. خیلی ممنون. موفق باشید. محتاجیم به دعای خیر شما عزیزان. سلام علیکم. سلام علیکم. روخانی قرآن کریم بفرمایید. بیننده گرامی رو خط هستید. صدای ما رو میشنوید؟ صحبت بفرمایید. سلام بر شما. بیننده گرامی رو خطید. فرصتتون رو از دست ندید. سلام بر شما. ظاهرا صدای ما رو ندارن. سلام علیکم. روخانی قرآن کریم بفرمایید. سلام علیکم. علیکم السلام. سلام عزیزم. ببخشید من تا جنچیده هستم میخواستم سوره الحمد بخونم. عارف جان. عارف یا عادل؟ بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمین. الحمدلله. ماشاءالله. کمی روی برخی از مخارج نیاز هست بیشتر دقت کنید که بحث تجوید انشاءالله اینها رو باز توضیح خواهیم داد. ممنونم از تماس شما. امر دیگری دارید عارف جان؟ نه خیلی ممنون. متشکرم از تماس شما. ما در بحث تجوید، در بحث حروف استعلا و در بحث مخارج حروف شکوفه‌هایی که تماس میگیرن و نهارانی که تماس میگیرن حقیقتا چون اول باید حداقل مطرح کرده باشیم قاعده رو و قواعد رو و تمرین داشته باشیم که باز حداقل بپرسیم. به همین خاطر عزیزانی که اهل فن هستن بر ما خورده نگیرن. این رو ان شاءالله در بعد برنامه‌هایی که ان شاءالله به تجوید خواهیم پرداخت بعد از روخانی و روانخوانی به تجوید ان شاءالله به تفصیل میپردازیم. ان شاءالله بیشتر دقت خواهیم کرد. سلام علیکم. روخانی قرآن کریم بفرمایید. سلام بیننده. سلام علیکم. علیکم السلام. خودتون معرفی میکنید عزیزم؟ جان من اسم شما رو، نام شما رو نفهمیدم. بسم الله الحمدلله الرحمن الرحیم مالک یوم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمین. ماشاءالله. نامتون یک بار دیگه میگید به من؟ تشریف بردید. حقیقتا این صداهای زیبایی که نشان از این داره که سن این شاید بگیم اطفال حتی شاید به 4 و 5 هم نرسیدن این ضمایر پاک و انقدر مشتاقن برای تلاوت سوره حمد. سوره حمد دست کم نگیرید عزیزان. سوره حمد سوره‌ای هست که الکتاب نامیده شده. الله تعالی برای پیامبرش منت میگذاره وقتی که در سوره مبارکه هجر میفرماید که شما لا تمدن عینیک الی ما متعنا به،
شما چشم ندوز به اون چیزی که ما به کفار دادیم، به مشرکین دادیم. اینها یک مالی از دنیاست، یک به هر حال چشم نوازی از دنیاست، رد میشه. ما ولقد آتیناک سبعا من المثانی والقرآن العظیم، ما 7 مثانی رو به تو دادیم، قرآن رو به تو دادیم. 7 مثانی رو بسیاری از مفسرین نظرشون بر این است که سوره مبارکه حمد هست. سوره مبارکه حمد، بعضی از مفسرین نظرشون اینه که کل قرآن کریم از ابتدای سوره بقره تا آخر سوره ناس تفسیر سوره حمده و شرح سوره حمده و سوره حمد بسیار مهمه. وقتی که کودک سوره حمد رو یاد میگیره ثروت بسیار عظیمی به دست آورده. خیلی مهمه، خیلی مهمه. وقتی که یک نونهال سوره حمد رو یاد میگیره و تلاوت میکنه، گویی که شما فکر بکنین یعنی میلیون ها دلار، اگه بگیم حتی میلیاردها دلار، برابری نمیکنه با این ثروت، برابری نمیکنه. و چقدر زیباست وقتی که نفس یک طفلی حتی نمیکشه که یک آیه رو کامل بخونه، قطع میشه، دوباره نفس میگیره، دوباره قطع میشه، دوباره نفس میگیره. و الحمدلله که این فرزندان، این سرمایگان در امت اسلامی ما فراوان هستند. سلام علیکم. روخانی قرآن کریم، بفرمایید. سلام علیکم، بفرمایید. کمی بلندتر صحبت کنید بیننده گرامی. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خودتون رو معرفی میکنید؟ السلام علیکم. خودتون رو معرفی میکنید بیننده گرامی؟ من صدای شما رو خوب ندارم. اگر تلاوت میفرمایید من میشنوم صدای شما. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله، تلاوت بسیار زیبایی بود، بسیار زیبا بود. ماشاءالله، الله تعالی شما رو حفظ بکنه. امر دیگری هم دارید؟ متشکرم از تماس شما. موفق باشید. الله تعالی یار و نگهدار شما باشه. سلام علیکم. روخانی قرآن کریم، بفرمایید. الو. سلام علیکم. وعلیکم السلام. علیکم. علیکم السلام. آیشه هستم از تاجیکستان. آیشه خانم. بله. ماشاءالله، خوش آمدید. سوره حمد را بفرمایید. سوره حمد را تلاوت بفرمایید. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ماشاءالله ماشاءالله، بسیار زیبا بود تلاوتتون. ماشاءالله، الله تعالی شما رو به همراه مادرمان عایشه و همه ما رو انشاءالله تعالی حشر بگردن. امر دیگری هم دارید؟ متشکرم از تماسش. ماشاءالله، الله تعالی شما رو حفظ بکنه. استاد سلیمانی. بله قربان، هستین؟ دو خط بفرمایید، در خدمتتون هستم.
فرزند دوی من عثمان 6 ساله اگر امکان باشد چرا که نه بفرمایید. سوره هم رو میخوان عثمان 6 ساله. بفرمایید خودتون هم تلاوت بکنید. چه اشکالی داره؟ بفرمایید. سلام علیکم. سلام علیکم عثمان جان. خوش آمدید به روخانی قرآن کریم. سوره حمد رو بخونم. بخوانید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. الرحمن الرحیم. مالک یوم الدین. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اهدنا الصراط المستقیم. صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. آمین. ماشاءالله عثمان جان. ماشاءالله احسنتم. ماشاءالله. بسیار زیبا بود. ماشاءالله. جانم قربان در خدمتتون هستم. استاد سلام. نسبتی از وطن دور بودن شما، نسبتی در هجرت بودن شما بی‌طرف نیستین استاد مهربان. در حق شما هر وقت دعا هستین. الله تعالی شما رو حفظ کنه. استاد سلام که خداوند شما نصیب هجرت گردانید. بسیار خوشحالم. در حق شما هر وقت دعا هستین ان شاء الله. الله تعالی شما رو حفظ کنه. فرزندان ما هم دعا کنید استاد جان. الله تعالی شما و همه بینندگان عزیز رو در سایه الطاف خود نگه داره و همه ما و مسلمین رو. متشکرم از تماس شما. الله تعالی شما رو حفظ کنه. ان شاء الله فرزندانی تربیت کردید به مانند دسته گل. الله تعالی واقعا به شما نعمت‌هایی عطا کرده که باید شکرگزارش باشید. اینکه فرزندانی در این سن و سال انقدر زیبا قرآن رو تلاوت بکنن این فضل الله تعالی است. متشکرم از تماس شما. سلام علیکم. روخانی قرآن کریم بفرمایید. سلام بیننده گرامی بفرمایید. به سال حق با صدای شما داره پخش میشه. خودتون رو معرفی میکنید خواهرم؟ محمد امین پسرمان میخوان بخونه. فرزندتون محمد امین جان میخوان تلاوت بکنن. بفرمایید. سلام امین جان. سلام عزیزم بفرمایید. از مشهد زنگ میزنم. از مشهد زنگ میزنید. سلام بر شما و بر مردم مشهد. مشهد به قول خودتون مشهد. کدوم سوره رو میخونید؟ محمد امین جان کدوم سوره رو میخونید؟ ناس. سوره ناس رو بفرمایید. بسم الله عمو جان. منتظر صدای خود از تلویزیون نباش. بسم الله شروع کن. باش. اعوذ برب الناس ملک الناس. یه بار دیگه از اول بخون. از اول یه بار دیگه بخون عمو جان. هم میخونم. حمدو میخونی. چشم حمدو بخون. اعوذ برب الناس. اعوذ برب الناس ملک الناس اله الناس من شر هم محمد امین جان رو خطی همچنان. قل اعوذ برب الناس. آره. بسم الله. من اولش میخونم شما ادامه بده. باشه محمد امین جان. تلویزیون فعلا کاری نداشته باش، با تلفن صحبت کن. باشه عمو جان. من میخونم شما ادامه بده. باشه. صدای منو داری؟ صدای عمو تو داری؟ قطع شد تماسشون قطع شد. محمد امین جان دیگه جمع کرد بین اعوذ بالله من الشیطان الرجیم مستقیم خلاصه کرد رفت قل اعوذ برب الناس. و همین که جرأت پیدا میکنن فرزندان ما و میان و میخونن، میدونم که یقینا هم سوره ناس رو خوب حفظ است و هم سوره حمد رو حفظ است. و اما خب وقتی که رو آنتن میان هول میشن، یک کمی حقم دارن. ما هم روزای اولی که اومده بودیم جلوی دوربین دست پامون گم میکردیم. اسممون هم یادم میرفت. اگر یادم هست اولین باری که من برای ضبط برنامه تجلی اخلاق رفته بودم، قسمت اول اصلا چنان هول شده بودم نمیدونستم چیکار بکنم. برنامه زنده هم نبود، برنامه ضبط شده بود. سلام علیکم. روخانی قرآن کریم بفرمایید.
سلام علیکم. حال شما؟ خودتون رو معرفی میکنید عمو جان؟ هنوز رو خطید شما. سلام علیکم. متاسفانه صدای ما رو ندارم. سلام علیکم. روخانی قرآن کریم بفرمایید. الو. الو، السلام علیکم. علیکم السلام. خودتون رو معرفی میکنید قربان؟ من محمد جان از تاجیکستان هستم. محمد جان از تاجیکستان. خوش آمدید محمد جان. سوره حمد میخونم. سوره حمد را بخوانید. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. احسنتم. ماشاءالله ماشاءالله. بسیار زیبا بود. بسیار زیبا بود. الله تعالی شما را حفظ بکنه. صحبت دیگری هم دارید عمو جان؟ تشکر میکنم. خواهرم بخونم. بسم الله. استاد بفرمایید. بدید گوشی دست خواهرتون ایشون هم تلاوت بکنه. نامشون چیست؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صدق الله العظيم. ما شاء الله. فقط اهدنا الصراط. ما شاء الله ما شاء الله. استغفر متشکرم. سلام علیکم. روخانی قرآن کریم بفرمایید. سلام بر شما. بفرمایید بینندگان. سلام علیکم. بفرمایید. صحبت بفرمایید. خودتون رو معرفی میکنید؟ الحمد لله الرحمن الرحيم. صداتون قطع شد عمو جان. سلام علیکم. روخانی قرآن کریم بفرمایید. شونم قطع شد. یک تماس دیگه هم بگیریم. من مقدار تمرین های دیگه هم مونده که یک مروری داشته باشیم بعد درسمون. آخرین تماس رو دیگه نوبت هر کی بود. سلام علیکم. روخانی قرآن کریم بفرمایید. سلام بیننده گرامی بفرمایید. الو سلام علیکم. سلام بر شما. خودتون رو معرفی میکنید خواهرم؟ سلام. سلام علیکم. من میخوام سوره ناس بخونم. اسمتون میگی برام عمو جان؟ چی؟ اسمت، نامت. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ماشاءالله ماشاءالله. عمو جان چند سالته؟ چند سال؟ 7 سال. اسمتو نگفتی بهم. 13 سوره شده. ماشاءالله. اسمت چی عمو جان؟ اسمت؟ نحله. مهسا؟ نحلا. مهلا. لطف کردید، ممنونم. الله تعالی شما رو حفظ بکنه برای خانواده‌تون و متشکرم از تماستون. امر دیگری داری عمو جان؟ خدا نگهدارت. موفق باشید. تشکر میکنم از همه عزیزانی که تماس گرفتن و یک معذرت‌خواهی برای همه عزیزانی که پشت خط موندن. یک چند تا تمرین رو به همراه شما عزیزان در پایان برنامه داشته باشیم. احمد جان تصویر رو اگر بدی برای بیننده‌های عزیز، چند تایی رو که بیننده عزیزمون خوند برامون کنم مقدس خانم بود و به همراه همکاری، بالاخره با همکاری اساتید و خانواده چند تایی رو خوندن تا کلمه حدید. این کلمه بعدی کلی، کسره بعدش یا آمده، اینجا صدای ای میاد. کلی کلی. کلمه بعدی محسنون محسنون محسنون. اسماعیل. اسماعیل ما خب اسمشو داریم همه جا. اینجا بعد از میم، بعد از فتح الف اومده، صدای آ میگیره. اسما. بعد از کسره هم یا اومده، یا به همراه یا ساکن، به همراه اینجا ساکنش بعد می بود که افتاده، به همراه کسره ما قبل. اسماعیل. نستعین نستعین عی نستعین. ینطقون ینطقون. حالا قاعده اخفاش باشه برای بحث تجوید. ینطقون. مثال های دیگری هم از آیات کلام الله مجید انتخاب کردیم. احمد جان من چند دقیقه وقت دارم؟ 5 دقیقه. چشم. این مثال ها رو ببینیم با هم. اینها عین همون خطی است که در مصحف عثمان طه می‌بینیم و چند آیه رو ما انتخاب کردیم، آیاتی رو سعی کردیم انتخاب بکنیم که تمام حرکات و علائم اون آیه رو ما خونده باشیم. آیه اولی با همراه شما عزیزان تلاوت می‌کنیم. قد، اینجا دال ساکن به همراه ما قبل خونده میشه. قد، ف ساکن به همراه ما قبل خونده میشه. قد افلح قد افلح قد افلح من. نون هر جا که دیدید نون حرکت نداشت، نون اینجا هیچ حرکتی روش نگذاشته، هیچ علامتی روش نیست، ساکن حسابش کنید. در مصحف عثمان طه غالبا نونه که ساکن هست اینجوری نوشته میشه. من قد افلح من زک. این کاف تشدید داره، یک بار با ما قبل خونده میشه، یک بار به تنهایی. زک. این باری که تنها خونده میشه فتحه بعدش الف اومده، نمیشه زکه، کا میشه. زکه زکه ها. اینجا دوباره ها، فتحه بعدش الف اومده، باز الف ها میشه، ها نمیشه. زکه زکه. قد افلح من زکاها. بعدی اینجا لام ساکنه، بعد به همراه ما قبل خونده بشه. ها ها. اینجا ها نمیشه، ها میشه، چون بعد از فتحه الف اومد. فالهمها فالهمها. جو، بعد از ضمه واو ساکنه. این ضمه مال جیمه، این جیم اینجاست، این واو خودش حرکتی نداره. فجورها فجورها فجورها. و تق و واو اینجا فتحه بعدش الف اومده، این الفی که اینجاست میشه وا، و نمیشه تقوا، و نمیشه. اینجا دیگه واو گفتیم هر وقت که فتحه، کلا هر وقت که بعد از فتحه الف بیاد، این فتحه تبدیل به آ میشه، فتحه تبدیل میشه به آ و اون حرفی که روش فتحه هست با آ خونده میشه. برز پوزش. و اینجا میشه و تقواها. فألهمها فجورها و تقواها.
آیه بعدی و قد خواب من، گفتم نون هر جا کلمه بد نداشت ساکن فرضش کنید، من به همراه ما قبل، من و قد خواب من دست این سین تشدید داره به همراه ما قبل خونده میشه، دست اینجا دیگه فتحه بعدش الف، این سین با الف خونده میشه، مثل هی که با الف خونده میشه، دساها و قد خواب من دساها. میتونم چند آیه دیگه هم برم احمد جان یا نه؟ 1 دقیقه وقت داریم. خب بذار حداقل یک آیه دیگه هم بخونیم، بازم غنیمت 1 دقیقه. این آیه رو ببینیم، این اولین آیه رو میخونیم، بقیه‌اش میذاریم برای بعد ان شاءالله در جلسه بعد. این تشدید به همراه کاف بعد خونده بشه، یک بار تنها. کذبت ثمود زمه بعدش واو، ثمود دو نمیشه، دو کذبت ثمود بطغواها كذبت ثمود بطغواها. این هم از آخرین آیه که احمد جان میگه، دیگه فرصت نداریم. و در این برنامه تشکر میکنم از همه عزیزانی که تماس گرفتن، همه عزیزانی که پشت خط بودن، بنده رو معاف بکنن. از الله متعال خواهانیم که تمام پدران و مادران، خواهران و برادران، همسران و فرزندان، اساتید و شاگردان، اقوام و خویشاوندان و همه موحدین رو که قبل از ما از دنیا رفتن مورد رحمت و بخشش و مغفرت خودش قرار بده. آمین. و در پایان برنامه همه شما عزیزان رو به الله متعال میسپارم تا برنامه